درد تنها شدن نیست. تو که تو همیشه یه خاطر هامی، تو که چه نباشی چه باشی با هامی، همه ی وجود من آرومه با تو. پایان. واسه یه لحظه عذابمو کم کن، اگه هنوز عاشقمی کمکم کن. نمیگیره هیچ کسی تو قلبم جا تو. هر شب دلم دریای آتیشه، از این بدتر مگه میشه؟ حال هیچکی تو دنیا بدتر از حال من نیست. درد رو زمین بدتر از همین، درد تنها شدن نیست. و تنهایی بیمانند زمین و حواس یافتگان. تأثیری نمیذاره آداری که به خیال خود به خصوص نام فامیلیال یا ملیت یا زبان از این جسم زمینی هم امروز سوء استفاده میکنن. حالا یادشون اومد یا نورانی سرپرست میخواب یا نیاه تو وارثی شیطانی، هر کسی اینگونه خود را مطرح میکنند و قوانین و حکومت هایی که سالها پول همین زمین جهان هستی هم را برای توهمات موجی لشکر توهماتند، شیطان و اهریمنانند در مقابل من با هر صورت و ظاهری، حتی در تضادی با هم با خودشان. من مکری ندارم و هیچ احدی با ظاهر تضاد و یا هر چیزی یا دوست وقتی نبوتی بد نیست، پیامبر یا امام یا جانشین یا نبوت و خاردار اهل نبوت نیست. من بیعتی ندارم، بیعتی با کسی ندارم. بعد قیامت همه کارنامه ذهن شماست. پس هیچ کسی، هیچ احدی، هیچ نامی اهل بیعت را نیاورد که اعمال شما ذهن شماست، کارنامهتان بر خودتان است، عقلتان است. با چه سخن میگویید که میگویید عقل ما را دزدیدید یا وارثی؟ شیزوفرنید شما، بروید تیمارستان. شیزوفرنید و گناهانتان و شیزوفرنی معنای اینه که روحای پیرید. هر نوع اختلالات روانی که ثابت بشه اینجا در مقابل من اینجاست مطلقه شما دیگه. اینجا هر کسی میتونه به راحتی خودش رو روانکاوی درست. چقدر بیماری هاتون پیری روحتونه، انرژی یا هستتون داره نابود میشه یا از برون انرژی های شیطان داره بر شما ساطع میشه. بیماری هایی که به طور خاص با مثلا مغزتون، منتالتون، انرژی ذهنتون، تفکراتتون داره شکل میگیره یا از درون خودتون. اونهایی که از درون خودشون ما میگیم هسته‌های شیطان و اهریمنند، خودشون را فرافکنی میکنن و دارن به دیگران. شما با اینها هر نوع مبادله، حتی به خصوص در بعد ذهن و ازدواج و معاشقه و جنسی، چه زن باشن چه مرد باشن، هموسکشوال باشن یا هتروسکشوال باشن، انرژی پادماندگی شر شما رو، انرژی های شر خودشون رو به شما ساطع میکنن و مشکلات عدیده‌ای که اکنون در زمینه بیماری ها و فکر میکنید اگر بیماری ها نباشه پزشکان چه کار میکنن. این روش و قضاوت درست نیستش. در آخر زمان همه در گمراهی و خدا براش این نیستش که من بگم تو گناه، همه علمه، همه دانشه، با چه زبانهایی با شما چه سطحی. سنت
با نام عوام دین، با نام آکادمی که میشه علم. خدایی براش اینه دیگه، بقیهش دیگه میکشم فلان، این باور این کارا رو میکنن. هرچی تو فرشته ولی توهم داری، هر کسی دیگونه با من سخن میگوید و فکر میکنه جنسیت رو نباید وارد بشید. هارمونی ذهنه، بگی حالا مردی یا زنی، تو چی برداشتی میکنی؟ هنجار میزان هوش درست شماست، میزان حلال و حرام، بقیهش دیگه شیطانه. میگی پس من میخوام پرستار برم خونه این مرد یا پرستار برم خونه این زن، باش ازدواج میکنم، پس حلال حرام چیه؟ این شیطانه که این گونه خودش رو مطرح. میزان هوش، میزان درون درست شماست، بقیهش دیگه وقتی که میخوای بعد بسنجی اینجا شاید ممکنه این مسائل رفتارها به وجود بیاد، از شما درخواست جنسی بشه، آیا شما میتونید وارد بشید با یه ورد نه حلال نه حرام؟ این وردها هیچ کاری نمیکنه. برای یه عده شیاد دکان باز کردید، ادیانتان مراجعه کنید، به من رجوع نکنید. پس حلال و حرام چیست؟ حلال و حرام همه میزان هوش درست بایرات منتالتان هست. شخصیتتان را از میزان هوش درستتان در هر شغلی که هستید، از هر سطح و اجتماع و نژاد و ملتی که هستید اطلاع شب دلم دریای آتیش، دیگه شهادت طلبی ها این بدتر مگه چه در قوه قضاییه تو، چه در قضاوت های دیگر تو، گزینش ها تو، حتی ورود به دانشگاه و جایگاه های شغلی و شهرتی، شهادت طلبی، قضاوت، ازدواج، هرچی همه باطله، همش بیزار بایرات سطح هوش و شخصیت شماست. شهادت طلبی فایده نداره و حق هر کسی از زندگی بیزار ادراک و تشخیص خودشه. وقتی با تشخیص دیگری زندگی میکنی، بی‌ظرفیتی در تو ایجاد میشه و هویتی کسب نمیکنی. اطلاعی به پایان میرسیم و در آخر زمان همه با هر نامی، چه علم، چه سنت، چه آیینه، هر چیزی تمدن، فرهنگ، هر چیزی که بدان استناد میکنید، همه در گمراهی و ظهور یا آشکار شدن نور و جهان هستی خلقت نور است، ذهن است. در رحم شما، در رحم کسی باشی یا جسم کسی، بدن کسی، در فضای ذهن خدا، نمای کلی جهان هستی هم در مورد نمای شماتیک اکسون ها، نورون‌ها، سیناپس ها، این است معنای خلقت و خدایی. ذهنی که دور است، فضا باز می شود، مدل ذهن خدا. چه بگویم، چه سایلنت باشم، چه خواب باشم، خدا هستم. چه جسمن ببینید مرا پیکر نورانی، چه نبینید چه بکشید به خیال خود توهم دارید. چه زنی چه مردی، با هر لشکری، با هر تعدادی کشته و برده. هرچه میگویی از هوش و بقا، نمیدانی از کجا الهامات را میگیری و حتی خودم رو آشکار در پیکری که نورانی است باز هم میذاری. خودشو با من، ما میدونیم شما از ما فقط میتونی بالاتری، نمیداری هرچه داری از کجاست. تو شیزوفرنی که مستقیما داری، هرچی من میگم میگه منم همین، من از تو راضی هستم، با شما دست جمعی ارضا میکنیم از تو راضی هستی. خیلی ممنون، لطف کردی. چرا حالا یادت اومد شیزوفرن ها و افراد بی سر بی مخترین ها یا دوپینگ ترین ها در هر قدرت و هر جایگاهی که هستی، همین که اینجا آمدی مزاحم میشوی و خودت را میخواهی باورده و مزاحم میشوی. تو دوپینگی، چه در حتی شناسنامه نامی باشی که در ازدواجی که پیوند زدی به مهرزنا، چه هر نامی بنامی، فامیلیا مزاحمی دید. وگرنه من با شما کاری ندارم، خودتان را
آشکار میکنید، بیخود نیایید در خانه و بگید این فامیلیاله من از بچگی با چه کسی سخن داشتم که اکنون چرا بخواهید سوء استفاده کنید. اتای بس از کودکی این جنس با کسی سخن نمیگفتم، نه با کسم هم ور نمیرفتم خود ارزایی فکر کنی. اتای بسش نجوری هم اتای. شاید کیر داشتم. دست منو بگیر تو خودت حتما کیر معنوی داری، هم همجنسگرایی هم هتروسکشوال، تو ذهن تجاوز میکنی به همه، درون خودت رو داری بروز میدی که من کسی هم استفاده نمی کنم، نه در ذهنم نه در جسم. تو شیطان حرامزاده ای هستی که هرچه درونت، اینجا روانکاوی مطلقه، هر چیزی رو که به من داری درون خودت هستش. خودت رو، هر کسی خدا رو وقتی پیکر نورانی میبینی به اندازه درون خودش، اندازه درون خودت رو اول بشناس، تو خودت رو قضاوت میکنی. حال هیچکی تو دنیا بدتر از حال من نیست، دردی رو زمین بدتر از همین درد تنها شدن نیست. نه خودت رو بشناس. نمیخواد در موضوع من لایک نمیخوام، من لایک نمیخوام، تاییدم نمیخوام. اینجا کلام نورانی میگه خدا خودش دیکتاتوری نیست. من ملائکی در بعد جسم خصوص اصلا ندارم در زمین. چه بگه فامیلیال شیزوفرنی توهم داره، میگه الهامات رو از تو میگیره. میگم همه میگیرند، میگه با ظاهر میگم همه میگیرن، تو درونت بده که تضاد رو پیشه میکنی، میگی من الهامات رو از خدا میگیرم پس او مقصره و ملائکش اصلا تایید میکنن. خانواده اهل نبوتی توهم داری، شیزوفرنی، اوتیسمی، مانیا بایپولاری، اختلال شخصیتی داری و همه بیماری های لاعلاج پارانویا و توهمات دیگر. نجسی بی‌سر و چه با نام عشق مزاحمی پادماده‌ای گردن افتادی، چه با نام ازدواج سرپرست. میگم شیطانی هر که هست، تو شیطانی. تو حالا من از بچگی چه کار کردم؟ آیا با شما کلامی سخن داشتم؟ وقت نداشتم و اکنون بدتر. شما این برای گمراهی بشر مزاحمید. نه کمک نمیخوام، ممنونم. به شما چه از کجا پول میارم؟ حسابام همه مشخصه. فکر کن دزدی میکنم، جندم، نمیدونم قاچاقچیم. درون خودت را بروز میدهی بی سر و پا، بدبخت عرافل و یاری نمی کنم این گریه ها برام کاری نمی کنم. هر شب دلم دریای آتیشه، از این بدتر مگه میشه؟ حال هیچکی تو دنیا بدتر از حال من نیست. شیطانید، مدام کمک میکنید، توهم دارید. اطلاعات و پلیس صداش در اومد، میگه همش به ما زنگ میزنن، فامیلیالن، آشنا، دوستن، نمیدونم پزشکن. این از کجا میخوره، از کجا پول در میاره؟ این که کار نمیکنه. و تازه این چند سال اخیر که سود بودم کار نکردم، به فرضم کار نمیکردم. تو چرا به من گیر دادی؟ فکر کن جندم به تو چه ربطی داره؟ فکر کن قاچاقچیم به تو چه ربطی داره؟ فکر کن دزدم به تو چه ربطی داره؟
تو چرا به من چسبیدی؟ ثابت کن. هر وقت ثابت کردی زنگ بزن به پلیس بیاد بگیره، وگرنه پلیس و اطلاعاتی که جواب تو نمیدن به من میگم ما خسته شدیم. چی کار کنیم از دست اینا میگن تعدادمون بیشتره، ما همه رو بکشی به خاطر یک نفر. هی میشینن با هم دیگه همش میگن این زنگ بزنه اون بزنیم که پلیس و اطلاعات رو خسته کنیم، حکومت این رو بکشه و 2 تا بچه‌ش. این شگردهای عظیم از نام فامیلیال، آشنا، دوست که شیطانید و جاسوس بکر درونتان خودتان را بروز میدهی. هر که باشی، خانواده باشی، فامیلیال باشی. میگه اینجا خانواده شم این رو نمیده، میگم هر کسی اندازه خودش. به تو چه؟ از یه جایی باید وارد میشد. با هر جسمی که به شما دادیم در این زمین حالا وارد شدیم، هر کدام که زناکارتر و بر این جسم بر اساس ازدواج‌های زنا و زور غلبه کردن به خیال خود اشو میذارن از نام نیا که از نام ما برو بیرون. نمیدونم ما سرپرستی شیطانی هر که هستی تأثیر نمیگذارد. تو فامیلیار میخوام به درک خودت فامیلیار رو بهت ثابت کنم و درک خانواده رو و سرپرست تا شاید درک پیدا کردی و من بی احساس درک خانواده و فامیلیال رو به ترجمان خودتان متوجه شوم و درک پیدا کنم. بدجوری هم اتهایی هستش گرفتار بیزم. چی بگم کمه بغزم غرورم و یاری نمی کنم، این گریه ها برام کاری نمی کنم. هر شب دلم دریای آتیشه، از این بدتر مگه میشه؟ حال هیچکی تو دنیا بدتر از حال من نیست. دردی رو زمین بدتر از همین درد تنها شدن نیست. تو که تو همیشه یه خاطر هامی، تو که چه نباشی چه باشی با هامی، همه ی وجود من آرومه با تو. پس خدایی به همه چی به دارشه. دارش رو من به زبانهای مختلف از ادراکتون از سنت و دین و علم برایتان میگویم. اکنون زمینی که با حسه فروپاشیده و میدان مغناطیسیش و نیروی جاذبه‌اش، شرایطی که داره بروز میکنه در بعد بیماری ها، تغییر رفتار بیماری ها، جنگ ها، اقلیم، همه انرژیه که انرژی جاذبه میگی. حالا انرژی گرانشی چیه؟ شما در فضا انرژی چرخشیه، چرخش ذهن خداست. همون جوری که بار مثبت به بار منفی، یعنی قطب نه شر، منفی شر نمیشه. هر نقطه‌ای هم شما ترسیم کنید یک در ابعاد مختلف طول و عرض و جغرافیایی داره. همین نما و الگوریتم باید در متافیزیک یعنی فکر ذهن خدا باشه که نور جریانش تا شماتیک بروز کنه نمای فیزیک. هر یه نقطه طول و عرض جغرافیایی داره در همه ابعاد. اگر 2 بعدی بکشید یا حتی 3 بعدی نقطه ای را کره، شمال داره جنوب داره، هر شکلی رو بگید یه شمال داره یه جنوب داره که در اصطلاح فیزیک و ریاضی میشه قطب مثبت و منفی و جهت حرکت انرژی جریان فکر اول متافیزیکه، بعد تبلورش میشه فیزیک. از قطب شماله که در اصطلاح زبان ریاضی و فیزیک مثبت میگید، شر و خیر مثبت و منفی نمیشه، میشه ماده و پادماده. از قطب شمال میشه به قطب جنوب جهت حرکت انرژی.
جهت حرکت انرژی، یعنی از قطب مثبت جریان امواج فکرم همینه. از شما وارونه اش رو در نظر میگیرید که بیماری های به خصوص منتال و روح و روانتون داره بدجوری تغییرات گذشت زمان را به منزله فرسودگی، دمانس، آلزایمر، پارکینسون و بیماری هایی که امروز مثلا نمادی از چهره های سلبریتی نام اون بیماری شد، استیف پرنس سیندروم. خب بعد یه چیزی باشه با وارد بشید، یه امتیازی داشته باشید در میان کسانی که حالا وارد بشن، اگر نه درک زیادی ندارم آنقدر تأثیر گذاری است برای من. پس این درک یا از بیرون دارید این وارونگی دریافت انرژی های پاد ماده را. پس نیروی گرانشی و چرا حرکت در جهان هستی، آنچه که در بعد سیارات، ستارگان، منظومه شمسی، کهکشانها الگوریتم گرانشی رو داره. نیروی گرانشی در ذات خودش دو نیرو هستش، هم میتونه انرژی مثبت باشه یعنی شمال باشه یا جاذبه باشه. این معنا رو در فیزیک و ریاضی داره، در زبان و ترجمان فیزیک و ریاضی داره. یا مثلا قطب منفی باشه یا نیروی دافعه باشه. پس نیروی گرانشی وقتی که بگید میتونه حاوی هم نیروی جاذبه باشه و هم دافعه باشه. کتاب های شما نامفهومه درکتون از نیروی گرانشی در بطن خودش هم نیروی جاذبه رو داره هم نیروی دافعه رو داره که یک فاصله ای رو در چرخش با جرم دیگری مثلا ایجاد میکنه. با گراویتی فرق میکنه. گراویتی اصلا معنای مثلا نیروی جاذبه و گرانش رو نداره. گراویتی فقط نقطه ثقل، جایی که برآیند نیروها صفره در هر کهکشانی و در هر منظومه‌ای و در کل جهان هستی یک مرکز مثلا گراویتی برآیند نیروها نقطه ثقل، جایی که برآیند نیروها صفره. این است آغاز جایی که برآیند نیروها. پس چند جهانی نداریم. جهان هستی گسترش شعاعی دارد، کروی و گردش گرانشی دارد. چرخش ذهن خداست. از قطب شمال باید شروع شود، از مغز کورتکس به مغز میانی، به نقطه میانی میرسه و نقطه تحتواری که مغز تحتواری هستش چرخش میکنه و بعد میاد بالا. همان جوری که در یک کره و یک زمینی که اکنون مشاهده میکنید طول و عرض جغرافیایی داره، یک میدان مغناطیسی داره، قطب شمال، قطب جنوب، چرخش گرانش از انرژی بار مثبت یا شمال بیاد میچرخه میرسه به قطب جنوب یا منفی. نمای شماتیکی که در کهکشان‌ها می‌بینید، سیناپس‌ها و نورون‌ها، اکسون‌ها، میرسه به قسمت قطب تحتواری یا مغز تحتواری هستش، میشه قطب جنوب یا منفی. چرخش باز دوباره از قطب منفی میاد چیکار میکنه؟ میاد سمت انرژی به سمت قطب مثبت هست، میرسه به شمال. چرخش گرانشی اتایی هست. حالا بعضی میگه تو ممنوع کار نیستی، تمامت خوب نیاز داشتم به بعضی جاها که در حال به شکلی باید وارد میشدم دیگه. میگه تو حکومتی اصلا این چیزا رو نمیفهمم.
حوالهای این حرفا رو میزنن که بیش از همه دلالند برای نابودی بشر. همه چی شما با فکر درستتون بیت المالی که یا باید بگید دموکراسی به حق همه مردمی است و آزادی که با هر عقایدی فقط آسیب به دیگران نذاره، به اموال دیگران، به فکر دیگران آزار روحی نده، حریم ملک دیگری، حریم ملک اجتماعی دارید، همینه. یا دموکراسی رو حالا خدا رو نمیشناسید، دموکراسی جامعه قانون مدنی رو میشناسید، به همه با هر تفکری توهین هر نوع تفکری جاهلانه‌ای میشه توهین، چه علم نادرست باشه، چه سنت، چه هویت، چه هر چیزی رو که میگویید، چه دیده، باقی دیگر میذارید. همین است به معنای آزادی. حریم خودت رو حفظ کن. اکنون در قوانینی که هستی دیگه میتونی عوضش کن، اما آسیب نزن. نمیدونم، بله من تلاوت میکردم اما نه خیلی پیوسته، خیلی کوتاه، اما جاهای کلیدی یا سخته شاید درآمد بالاتر بود و جای دیگه حالا لزومی نداره این چیزا رو بگم. خیلی چیزای دیگه فقط یک فکر هوش اقتصاد و شما چون شیزوفرنی و خود دزدی و خود اختلال شخصیتی، بله همه جهان از آن منه، اما منش من وقتی نوره حتی وارد هر جایی میشم طبق هر قوانینی رو که میپذیرم پا میگذارم، این وجدان منه. اگر قوانینی رو اصلا کلا نمیپذیرم وارد نمیشم. در هر کجا شما نظام‌هاتون شیطانیه و همانهایی که بخش‌های شیطانی نظامی، چه در بخش خصوصی و چه در بخش دولتی، چه در خارج چه در داخل، به هر نسبت مبتلا هستند و وصلند، بیش از همه فرافکنی می‌کنند و به دیگران میتازند، به چه کثافت خودشان را حتی در مقابل من. اثر رامی که هستی، روانی و مجنونی، اراذل و اوباشی، فاحشه‌ای، بزهکاری، منش، خدای منشش، نه هرج و مرج طلبی، از هر راهی برم. این گونه نور نبودم و عدالت مطلق، ترازوی کشوه‌های نوری که صاحبش منم. یه ترازو تو بده به من، میگن دارش من است، ذهن نور من است، برو سر بقالی ببین به ترازوی ده، اینجوری که میگی بده من. بله چطوری؟ قبیلیان نداری؟ بگه خانواده اهل نبوت و با ظاهر تضاد تو ذات خودت رو به من نسبت نده. تو شیطانی، من مکار نیستم. من در درونم نه در برونم با کسی در تضاد نیستم، چیزی جز حقیقت را نمی‌شناسم. بغزم غرورم یاری نمی کنم، این گریه ها برام کاری نمی کنم. هر شب دلم دریای آتیشه، از این بدتر مگه میشه؟ حال هیچکی تو دنیا بدتر از حال من نیست، قلبی رو زمین بدتر از همین جا تنها شده. حکم‌ها تغییر نمی‌کنه. وقتی میگم هسته شیطان و اهریمنی، هر چی میگم حکم تغییر نمی‌کنه، فقط کم و زیاد میشه در جرائمتون یا خوبیاتون. وقتی میگم هسته شیطان و اهریمنی، نیای 100 ساله کثافت و خودت کل تبار در هر کجا، حکم تغییر نمی‌کنه. هر چی ظاهر رو تغییر بدی هیچ تغییری نمی‌کنه. مجموعتان هم رأی دهید کثافت شیطان رجیم، خودتون رو تبارتون در هر شکل و شمایل هستید. هیچ رأی تغییر نمی‌کنه وقتی ذاتی جز شیطان بخشش به تو نمیرسه، که تو ذاتی جز تو نیای پیریان اولی هسته هایی هستی که در دل تاریکی ها گمراهی ها را سبب شدی. حالا میذاری بی سر و پا زیر نزن، ذاتی بخشش دارم، اما ذات تو دیگر اهریمن و شیطان است، ریاه و مکر است، کثافات.
هر چه بهت بخشش بدیم جنس خودت میشود. با هم حج میدهی. جنست نجس است. ظاهر خیری ازدواجی، عشقی، علمی، هر چی هستی، یایی، دلسوزی هستی، مهربانی هستی، همه در ظاهر است. ریاه است، پادباده، انرژی درونت شر است. هر چه هم بدهی جنس درونت میشود. شر، فاضلاب، نجانساد، پادماده. حج میدهی، بخشش هم این است. به اعمالتان دست منو بگیر، حالم جهنمه. حج میدهی، بخشش برای که بخشش میدی. اما درون خودت چیه؟ حالا هر ظاهری که بازی کنی، بخشش با جنس خودت میشود، زیاد میشود. وقتی درونت بد است، اوقات بخشش با برای تو افزون میشود بدیهایت. انرژی ذات پادبادگیت لشنزار. و وقتی درونت خوب است، به خودت دروغ نگو و به دیگران این گونه نقش بازی. یعنی ظاهر نه که هنرمند نباشه، اون همه هوش و بیزار هوش. بیزار هوش نادرست است که باشه میشه اختلال شخصیتی. نه هنرمند، از باور نمایش، ازگل بی سر و تو که تو همیشه یه خاطر هامی، تو که چه نباشی چه باشی با هامی. همه ی وجود من آرومه با تو، واسه یه لحظه عذابمو کم کن. به پایا میرسیم. من عروس کسی نیستم، علایق کسی نیستم. نورانیگی ازدواج بود ممنوعه مطلق است. حتی تصویر ذهنی با عاشقه یا جنسی داری تجاوز میکنی. نیای پیر خرفت و جد آبادت یا نام فریلی یا شیطان عظیمی به خودت میگاهی و وارث بر اینجا ترازوی عدالت هم مطلقه. هرچی درونت هست خودت وارثش میشوی و هر که تو را پذیرفت بیگاهی به درون خودت جد آبادت نسل و تبارت هر که هستی هر اولا اولا چه با نام عشق چه با نام ازدواج گاییدنی، وقتی اهریمنی و شیطان ذات درونت بی‌سر حصه‌های اصلی ابر توهمات. چه زن باشی و چه مرد نامحرمی، وقتی بی اجازه میذری با نام عشق و ازدواج و نمیدونم حتی تصویر تاثیرگذاری ذهنی کنترل نداری، تو موجودیت نداری. تاثیر پذیرفتی مثل خونت غذا تاثیر پذیرفتی، نگاه میکنی یخچالت چی داری، هر چی داری تو جیبت چی داری. غذا میخری برای خودت تهیه میکنی یا خودت داری، خودکفایی، خود ارضا، از باغت میچینی، نه از دیگری. چون میگی تو تأثیر گذاشتی، غذای تو تأثیر گذاشت، اتومبیل تو، ملک تو، بچه تو. خرفتی هم حدی داره. آنرژی مقلت خودت را میگاهی چه با نام عشق است و ازدواج و تأثیر گذاری. به خودت باز میگردانی درونت را. چه خواهر بگی هرچی خواهر
نمیشه. همه چی هویت تو نیست. تو ملکت خودتی. تو ملکت فقط خودتی. حتی بچت هم اگه تو رو ره پذیره ملکش نیست، ملک تو نیست. چه برسه من خدا بدبخت، اصلا ربطی به تو ندارم. کادن وارث اون چیزی که زاییدی. اگر تو بهش دادی میگه هوش رو دادی، هوش رو به همه دادی، درون هر کسی بد یا خوب هوش رو ندادی. حالا اینجا خدا بینیم هوش رو کسی به من نداد. تو گوه بی سر و پا، الاغ نکبت، نه پدرمی نه پدر بزرگم، تو شیطانی رژیم اهریمن. بدتر از حال من نیست دردی رو زمین، بدتر از همین درد تنها شدن نیست. یه بار دیگه بذاری و بگی دست جمعی میایم در خونت بیعت. اگر باز نکنی به پلیس زنگ میزنی. میگم شیطان و اهریمنی کسی نیاد، چون از کودکی همین بودم. چرا حالا یادت اومد؟ مثلا خود کودکی هم اومدی تحویل نمیگیرد، چون خصوصیات اخلاق اوتیسم. تو به تو چه؟ نورانی تویی اوتیسم شیزوفرنی، تویی کثافت حرامزاده. خودت رو با من مقایسه میکنی. و به خیال خود رفتار درمانی. تو شیطانی و هر آن کسی که و جایی که به تو هرچی برشی میدهد، هر که هستی، خواهری، برادری، خواهرزاده، برادرزاده، جد و تبار، فامیلیال، همان نیای 100 سالی رذالت ها، منشأ کثافت ها، ابر توهمات، نجاسات و یکاتون رو بگرد. خیلی مهم بودی. ذاتتون رو باید از دستی خودم برگ میزدم. این گریه ها برام کاری نمی کنه. هر شب دلم دریای آتیشه، از این بدتر مگه میشه؟ حال هیچ تنها یه انسان معمولی هم بودم، دلم میخواست تنها باشم، در خونم رو به کسی باز نکنم، چه خواهر باشی چه برادر چه فامیلان. زنگ بزنی به پلیس، اینجاست که بیایی میکشم هر کسی بدون اینکه من بپذیرم. فالگیر جد آبادته. تو هم که یه انسان معمولی، کسی رو خوشت نمیاد رفت آمد کنی، فالگیری نمیپذیری. چه استادی، چه پادشاهی، چه مسئولی، چه پزشکی، شیطان رژیم. من اینجا مسئله دولتی ندارم بگی بیت المال، خدا وحدت الوجود نیست، صاحب ملکی نیست. حالا من حتی خدا هم تصور نکن. میگی چرا نورانی؟ میگم خدا. میگه نور خدا تو واسطه. میگم کس ننت، دختر جندت، کیر پسرت، بی سر و پا. کمکم کن، نمیگیره هیچ کسی تو قلبم جا تو. هر شب دلم دریای آتیشه، از این بدتر مگه میشه؟ حال هیچکی تو دنیا بدتر از حال من نیست. دردی رو زمین بدتر از همین درد تنها شدن نیست. نخه هیچ کس واسطه ای نیست، هیچ کس، هیچ مردی، هیچ زنی، هیچ کسی، هیچ نام فامیلیالی از طرف من بیعت نیست. هر که کردید خودتان جواب بدهید، با من نیست. حتی تو فرزندم هم نه، بیعتی نداری. به روش دین خودت رو مراجعه کن. اگر دینت درست بود، همه در گمراهی هن، همه ملغا می شونده و یا باطل و یا حتی نجس، یعنی شیطانی. برو گورت رو گم کن یا و سنتت را جد آبادت، کس دخترت، کیر پسرت، وارثش اگر تو رو میخواهد بی سر و پا. از باور بیعت دست منو بگیر، حالم جهنمه، از حس هر شبم هر چی بگم کمه. بغزم غرورم و یاری نمی
میکنم. این مغلطه ها فریب شیطانی که میخواهی دیگران را فریب دهی و حکومت و قدرت هایی که به تو استناد میکنن شیطانند و صف شیطان و کثافات دل خودشان در داخل و خارج. بدتر مگه میشه حال هیچکی تو دنیا بدتر از حال من نیست. قلبی رو زمین بدتر از همین درد تنها شدن نیست. با هرچه بگوییم شیطان میسازد. حتی بگه تو قبل دیت اکسپریانس میگم شیطان هم میسازد، خودش میسازد و خودش در قبرش حتی لوله تراشه و هر چیز دیگر. خواهش میکنم برای از زده شد دیت اکسپریانس اصلا باشه، هیچ زده شد به من چه رفتی مقدسه، به من چه، به من رفت زده آنچه که لازم باشد خودم میگویم. بگیم پسرت رو بیاریم کیرتو میکنیم مجبورش میکنیم تو شیطانی رزل بی سر و با بچه منو داری این گونه اذیت میکنی، کشتید همه کار کردید هزاران بار با آن جند خانوم های سیبیل سریعزی ها و محرک ها به بچه های شیطانی زنازاده. شیطان تویی اهریمن و شیطان و اون مجمع دانشگاه کرمانتان تا سپهری کیرش در کس سیمین سریعزی و محرک ها. بگی اگه دختر درستی بوده تو بیهوش کردی، اما با تو اصلا با عاشقی نداشتم، با تو اصلا آشنایی نداشتم، اصلا تو رو ندیده بودم. یک بار گذراغو همه میبینن، چه استاد باشی چه دانشجو. چجوری میشناختمت؟ و حالا افراد بی سر و پایی در این ماجرا به من دارن فشار میارن. یکی خودش وارث میدونه و شوهرت میشم حق تو کس مادر جندت، ولی موضوع رو اصلا نمیخواستم هیچی بدونم تا لحظه قیامت درون منه هرچی. حالا اگر خدا هم نبودم کشتن یک بچه بیگناه، شما زرازاده اید، به بچه باید هیچ کس نمیتونه بگی زرازاده مگر که خودش ثابت کنه در رفتارش چه ورد بودی چه همه به شهادت بدهد. وقتی منشت نادرسته زرازاده ای و هرچه شیطان ریاه، هرچه بگیم ظاهر تقلید. پس اعمالته که زنازاده بودنت را مشخص میکند. حریم های شیطان و کثافات نجاسات روحت خودت میسازی. پس ما هم چند تایی تجاوز کنیم بچه ما بشه مثلا فلانی، تو خودت خاصی، خودت برنامه، تو شیطانی در ظواهر کپی میکنی دانسته. هر کی جزای اعمالش حتی اگر تک میکردی درسته یا نادرست یا پاداش اعمالش. تو که تو همیشه یه خاطر هامی، تو که چه نباشی چه باشی با هامی، همه ی وجود من آرومه با تو. واسه یه لحظه عذابمو کم کن، اگه هنوز عاشقمی کمکم کن، نمیگیره هیچ کسی تو قلبم جا. دست جمعی میخوای بری با کسش بیعت کنی یا با کی؟ میگیم شیطانش آهیر شیطان برسی مجمعه تو. میگه سکس ورکری، میگم شیطانی، میگم شیطان. این مراسم ها و این ها شیطانی تو عقل من، زنا و کثافاتی. یه نوری ما بخواد به نور تجاوز کنی، میگم شیطانی. میگه اگر این رو
اگر اون یکی این دوتا رو نکشی تو با هم دجمعی بود با تو با نام سرپرست یا وارث تجاوز میکنی. میگم شیطانی تو، چه نام حکومتی، چه خانواده، چه فامیلیال، چه دوست. شیطان. حتی نمیفهمی من خدا هم. حتی اگر نورانی نبودم و یه شخص معمولی بودم، خودتان جوابگو باشید. من نمیشناسم اصلا کسی را با چیزهایی که شما بگید ژنتیکش هم نمیشناسم. اگر بشناسم هم برام مهم نیستن، نه ای که به تجاوز بگی. پس درس عبرت بدی. این همه تو جامعهتون تجاوزه. با این مجازات ها چیزی را تغییر دادید؟ اخاذی ها همانهایی که تله می شوند، اما اون کسی که قربانی است متفاوت است. میگه خدای قربانی، نه اون قربانی که میاد میگه منم قربانی خودش دروغ میگه. قربانی یعنی کسی که، نه این که میگه قربانی، نه حق خوبه هر کسی همیشه بالاخره به سرانجامش میرسه به جای خود درونت را. برش خدایی من این است. در هر جا، حتی در زمینی که نمیخواستم وارد شوم، منشتان را. پس همجور در ظاهر قضاوت نکنیم. این که همش داره فرافکنی میکنه ما قربانی خودش مقصره، درون بد خودش. خود بچه چرا اینم، بچه چرا اونم، من فلان. درونتون یه جوریه که شما در هر سطحی که شروع میکنید اون چیزی رو که علاوه قربانی یعنی آگاهی دارید دیگه، که بود جرم و مثلا بود، حالا در اصطلاح دینی بهش میگید گناه، جرائم یا کارهای درست. این نکته اینه که شما در هر جایگاهی، حتی در دل همه محرومیت ها، جهش روحی خودتون رو میزنید و پاداش خودتون رو دریافت میکنید از هر بیسی که آغاز میکنید. دریافت آگاهی را و شناخت خودتان را، حتی در محروم ترین جا. دست منو بگیر، حالم جهنمه، از حس هر شبم با من دیگر سخن نگویید چی بگم کمه، و دست از سر این بغزم غرورمو پاکترین کودک باری نمی‌کنه. که حتی در جسم هم بزرگ شده کودک از روح پاک. پس کودکی به ویزاره و ویزار سر شما ویزار پاکی درونتون و ناپاکی درونتون پیریه، شیزوفرنی. حتی ایشون علائم اطفالی که شیزوفرنی که پیریه، رو به نابودی، مشکل نجسی. پس نکات مهمی رو که در بعد گرفتاری مغزی هست، حالا از هر مدلش ها، الگوریتم کلیش رو میگم در درمان اون بیماری های مختلف نکات ریز درمانی داره. اولا از فعالیت شدید اثر مثلا حرکتی به خصوص عضلانی، چه در بعد حنجره هستش، چه در بعد حرف زدن، چه در بعد ورزش هستش. پرهیز کنید دوی فیتنس های شما و در هر حالت ورزش میکنید در هوای سرد باشه،
حالا خیلی سردم برای کسایی که حالا فعلا مشکل منتال مثل دماغ دارن، آلزایمر دارن، پارکینسون، نمیدونم حتی بیماری های سیستم مثلا عصبی حرکتی و حالا در هر کتگوری باشه. حوالی تو گرما ورزش نکنید هیچ وقت. وقتی دارید عرق میکنید از هر نوع فعالیتی اگر برایتون امکان پذیره اشتراک کنید و خودتون رو خنک کنید. فکر نکنید که میخواید سریع لاغر بشید باید حتما عرق کنید. این بدترین نوع لاغری و فیتنس هایی است که مثلا با تردمیل و چیزهای دیگه دارید انجام میدید. نوع بدنسازی زنان با مردان کمی متفاوته، اما زیاد توی عضله سازی نرید و وقتی پیر شدید زیاد توی عضله سازی نرید و فکر کنید این گونه جوان سازی را. حتی در یک خاطره‌ای که مونده هستید واقعی در درونتون درباره سوگ، این نیستش که شما رو با چیزهای دیگر، با افراد دیگر مثلا شاد کنم به سوگ درونه و یا بیش از حد رو بذارید تو حال رس خودشون با خاطراتی که دوست دارد جدا نکنید. همین راحتی بشه که فکر کنید به زندگی باز کرد. مگر شما فقط به همین جسم اشون اکثر پزشکان شما چون حالا علمای دین هم میگن با معنویتگرایی و معنویت شیطان را دارن، با هر نامی هستش در ادیان و عرفانها و مکاتب و طریقتهای مختلف از نام عبادات، ریلکسیشن، مدیتیشن، zen و هر چیز دیگه. تو که تو همیشه یه خاطر هامی، تو که چه نباشی چه باشی با هامی، همه ی وجود من آرومه با تو. واسه یه لحظه عذابمو کم کن، اگه هنوز عاشقمی کمکم کن، نمیگیره هیچ کسی تو قلبم جا تو. هر شب دلم دریای آتیشه، از این بدتر مگه میشه حال هیچکی تو دنیا. روش فیتنس و ورزش های شما را درسته یکی حتی در فیزیوتراپی شما مثلا از طریق انرژی دیگران و یا عادات ریتمیک ذهن یکی دیگه بخواهید حرکات جسمانی خودتون رو و فعالیتتان را با نام ورزش یا حتی فیزیوتراپی بزرگترین اشتباه در امروز علمتان، چه با نام پزشکی، چه سلامت، چه ورزش، چه هر متد دیگری. هارمونی ذهن خود را چگونه بشناسید؟ هارمونی ذهنتان انرژی درون شماست نه دیگری. حرکات ریتمیک را بیش از حد از ذهن دیگری دریافت نکنید، هویت خود را از دست می‌دهید. از حس هر شبم ورزش های گروهی، عبادات گروهی را زیاد توصیه نمی کنید. گفتم غرورم یاری نمی کنم، این گریه ها برام کاری نمی کنم.
هر شب دلم دریای آتیشه، از این بدتر مگه میشه؟ حال هیچکی تو دنیا بدتر از حال من نیست. دردی رو زمین بدتر از همین درد تنها شدن نیست. شاید که روی